4 تا رفیق یک نقشه‌ای رو برای دوستشون میکشن. نقشه‌ای که تبدیل به یک فاجعه میشه. فاجعه‌ای که شنیدنش برای هر شنونده‌ای غیر قابل باور میشه. اما نقشه چی بوده و چه اتفاقی برای اون دوستشون میفته؟ و آیا حقیقت فاش شده؟ سلام، من امیر خالقی هم. شما دارین تحلیل جنایی رو میبینید. مثل روال همه برنامه‌ها در ابتدا بهش اشاره میکنم. ما قراره که توی این کانال و توی برنامه‌هامون پرونده‌های جنایی رو با هم دیگه تحلیل و بررسی بکنیم تا از این طریق به یک آگاهی و هوشیاری برسیم. اگر میخوای توی این مسیر همراه ما باشی و توی این مسیر حرکت کنی، اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، کانال رو سابسکرایب بکنید، علامت زنگوله رو فعال بکنید، همین الان ویدیو رو لایک بکنید و هر نظری، پیشنهادی، حرفی در خصوص برنامه‌ها داری توی کامنت ها برام بنویسید. دونه دونه‌شون رو میخونم و قطعاً در جهت بالا بردن کیفیت برنامه ازشون استفاده میکنم. پس در ادامه این ویدیو همراه من باش. If you leave, I'll never forgive you. Don't you run away. برنامه امروزمون شامل 2 تا پرونده است. 2 تا پرونده‌ای که میتونم بگم باور نکردنی. یعنی داستانش رو اگر شما بشنوید در انتهای برنامه شاید یه خورده شک کنید، بگید اصلا امکان پذیر هست این اتفاقات افتاده باشه، یا اصلا بیشتر شبیه یک فیلم میمونه، انگار داستان و سناریوی یک فیلم سینماییه. اما بعد بهتون بگم داستان هر 2 پرونده‌ای که امروز قراره روایت بکنیم و با هم دیگه بررسی بکنیم متاسفانه واقعیه. پرونده اولمون مربوط میشه به مهاباد. 3 مهر ماه 1396 یک چوپان مثل هر روزش داشت کار روزمره‌اش رو انجام میداد. گله‌ش رو داشت از یک جاده روستایی اطراف شهر عبور میداد. اما چیزی رو پیدا میکنه و با چیزی روبرو میشه که در لحظه های اول اصلا باورش نمیشد. همش نگاه میکرد، با خودش مرور میکرد که اصلا هم چیزی که دارم میبینم واقعی، اتفاق افتاده، باید چی کار بکنم. روی خودش مسلط میشه و تصمیم میگیره که خیلی سریع موضوع رو به پلیس اطلاع بده. با پلیس تماس میگیره. پلیس توی اون نقطه حاضر میشه و متاسفانه جسد سوخته یک جوون رو کشف میکنن. به اداره پلیس منتقل میکنن اون شخص رو و جسد رو هم به پزشکی قانونی برای تحقیقات اولیه و تشخیص هویت جسد منتقل میکنن. بعد از بررسی های اولیه پلیس و گزارش پزشکی قانونی، پلیس متوجه میشه که جسد متعلق به چه شخصیه. شخصی که دقیقاً خانواده‌اش چند روز پیش گزارش مفقودیش رو ثبت کرده بودن. یک جوون متولد 1377، دانشجوی حسابداری بوده، یک خواهر کوچکتر از خودش داشته، شخص مهربونی بوده به گفته دوستان و اطرافیان به نام صادق برمکی. صادق طبق آخرین گزارشاتی که ثبت میشه و طبق آخرین تحقیقاتی که انجام میشه، شب قبل از ناپدید شدنش با دوستاش بیرون رفته بوده. خانواده‌اش میگن 30 شهریور ماه صادق با دوستاش گفت میخوام برم بیرون و قبل از 12 خونه برمیگردم. این آخرین صحبت‌هایی بوده که صادق با خانواده‌اش داشته.
صادق اون شب میره بیرون با دوستاش، قرار بود برن بچرخن، تفریح کنن، دور بزنن و برگردن. اما از ساعت 11 شب گوشی صادق از دسترس خارج میشه و دیگه هیچ خبری از صادق ندارن. خب در وهله اول میرن سراغ دوستای صادق، کسایی که آخرین بار قطعا دیدنش. 4 نفر بودن، هر 4 نفر بازداشت میشن. بعد از تحقیقات اولیه هر 4 نفر میگن ما خبری ازش نداریم، ما بیگناهیم و نمیدونیم چه اتفاقی برای این پسر افتاده. مراحل بعدی رو آغاز میکنن. یک دوستی داشته، یک دوست دختری داشته صادق به اسم تارا. با تارا صحبت میکنن. تارا صحبتهایی رو میکنه و چیزهایی رو به پرونده و مرحله تحقیقات اضافه میکنه که دیگه نمیشه ازش چشم پوشی کرد یا جدیش نگرفت. صادق میگه که تارا میگه که صادق با دانیال، یکی از اون بچه ها، بسیار صمیمی بوده. دانیال حتی بعد از گم شدن صادق میاد خونه پدر مادر صادق، بهشون میگه که من خودم دنبالش میگردم، بیایم با هم دیگه دنبالش بگردیم، هر جور شده پیداش میکنیم و اینها. خیلی هم کمک کرده بوده به خانواده و اطرافیان صادق. میگه با دانیال خیلی صمیمی بودن، اما دانیال یه مدت پیش، چند ماه پیش، یه تغییرات عجیبی میکنه. انگار تو یک فرقه رفته بوده، حالا فرقه شیطان پرستی یا فرقه اینچنینی. روی دستش یک شکل و شمایلی رو رسم کرده بود، یک مثلثی بود با یک چشم، یه چیزای اینچنینی روی بدنش ترسیم کرده بوده. میگه از صادق هم خواسته بود که وارد این فرقه بشه، بیاد سمت دانیال و کارهایی که داره میکنه، منتها صادق مخالف بوده و این قصه رو خیلی جدی نگرفته بوده، حتی بحث کرده بودن با هم دیگه و اینها. یکی از دوستاش هم حتی به این موضوع اشاره کرد که میگفت دانیال این چند وقته خیلی اصلا رفتار عجیبی میکرد، قرص میخورد، حالا خودش میگفت انگار ترامادول بوده، میگه قرص نمیخورد، اصلا تو خودش بود، حرف نمیزد، قرص که میخورد شوخی میکرد، مثلا صحبت میکرد، سر به سر ما میذاشت، رفتارای عجیب. میگه تو یک کانال تلگرامی بودن صادق، دانیال و دوستای حالا دانیال که حالا توی این داستانا بودن. میگه با هم دیگه بحث کردن، با هم دیگه دعواشون شد توی کانال، که بعد از این داستان دانیال به صادق میگه که صادق خیلی جدی نگیر، اصلا مهم نیست، همه چی تا پاییز تموم میشه. دانیال و صادق از بچگی با هم دوست بودن، یعنی دانشگاه هم با هم میرفتن. مادر صادق تعریف میکنه، میگه دانیال هر جایی میرفت صادق هم میگفت من باید باش برم. یه جایی میگفت مثلا میخواستم برم بیرون، میومدن خونه، من گفتم بیا نهار بخور، میگه دانیال هم نخورده، بذار برم با دانیال نهار بخورم. اینقدر صمیمی بودن با هم دیگه. تارا میگه با توجه به این چیزایی که صادق به من گفته بود و حتی صادق به تارا گفته بود که یه سری مدارکی من به دستم رسیده جمع کردم که خیلی برای دانیال و دوست داشت که حالا توی اون داستانا هستن خطرناکه، میتونه جرم محسوب بشه و حالا میتونه به دست پلیس برسه. میگه به من گفته بود این موضوع رو به کسی نگم و اون مدارک هم قراره بیاره به من نشون بده که دیگه حالا فرصت این اتفاق پیش نیومد. میگه به خاطر همین من احساس میکنم اینا از مدتها قبل نقشه قتل صادق رو کشیده بودن و قطعا اینا یه بلایی سر صادق آوردن و تنها کسایی که میدونن صادق کجاست به نظر من اون چند تا دوستشن. خب پلیس با توجه به شنیدن این حرفا و تحقیقاتی که داشت انجام میداد سراغ اون 4 نفر رفت، مراحل بازجویی رو با شدت بیشتر و با دقت بیشتری ادامه دادن که در نهایت اون 4 نفر اعتراف کردن، اعترافی که خیلی وحشتناک بود و اعترافی که توی اون تایم خود مردم و مهاباد رو خیلی عصبانی کرد و همه دنبال اصلا این پرونده بودن. یک از اتفاقاتی که برای این پرونده میفته متاسفانه یه سری ویدیو در زمانی که این چند نفر بازداشت بودن منتشر میشه، ویدئویی که از لحظه قتل صادق بوده، زمانی که داشتن این بچه رو شکنجه میدادن و میکشتنش، فیلم گرفته بودن، سلفی گرفته بودن و این ویدیوها منتشر شده بود. یک داستانی ما این وسط داریم، یک نقطه کوری ما این وسط داریم.
ببین این ویدیوها منتشر شد در حالی که دانیال قبل از اینکه بره اداره پلیس، خب زمانی که احضارش میکنن، یکی از دوستاش هم اونجا میبینه، به اون دوستش یک فلش میده که این فیلم ها داخل اون فلشه بوده، اما به دوستش میگه که این فلش رو به کسی نده، داخلش هم نگاه نکن، حالا فیلم های مبتذل و ایناست، من میخوام نبرم داخل که ازم بگیرن برای من داستان بشه، من اومدم بیرون از تو میگیرم که فیلم ها اون تو بوده. این یعنی چی؟ یعنی این که دانیال این فیلم ها رو میخواسته نگه داره و جایی منتشر نکرده بوده و کسی نداشته. این که از کجا درز پیدا میکنه توی رسانه ها و فضای مجازی و این فیلم ها میاد بیرون، این هنوز خودش یک سوال بزرگه. اما فیلم ها، تمامی فیلم ها که تصاویر بسیار ناراحت کننده هم هستن با کیفیت بالا توی اون فلشه موجود بود. اما بریم سراغ اتاق بازجویی، بریم سراغ این که انگیزه این قتل وحشتناک چی بوده، چی شده اصلا، چرا این کار رو انجام دادن. دانیال تعریف میکنه. خب این اتفاق هم به سردستگی دانیال بوده و حالا برنامه ریزی خود دانیال بوده، اینجوری که توی اعترافات تعریف میکنن. دانیال تعریف میکنه، میگه در ابتدای صحبتش میگه موضوع ناموسی بوده، میگه به دوست دختر من پیشنهاد داده بوده صادق، بهش چشم داشته و سر این داستان ما با هم درگیر شدیم و من کشتمش. اینو بررسی میکنن، دروغ بوده، اصلا همچین اتفاقی نبوده. چند مدت پیش دانیال با یک دختری در ارتباط بوده که بعد با هم کات میکنن و اصلا صادق هیچ ربطی به این داستانه نداشته، این هیچ. بعد به خواهرش اشاره میکنه دانیال، میگه صادق به خواهر من چش داشت که این قصه هم منتفی میشه، که بعد خودش پس گرفت، گفت صادق خواهر منو مثل خواهر خودش میدونست، اینو میذاریم کنار. بعد میاد به یک موضوعی اشاره میکنه که ما توی حالا صحبت‌های خودمون بهش اشاره کردیم، میگه ما توی یک فرقه شیطان پرستی هستیم و حالا قوانینی که اونجا داریم و روندی که اونجا طی میکنیم منو کشون به سمت این که من بخوام این کار رو انجام بدم. این قصه هم حالا تا به الانش هنوز نه کسی تایید میتونه بکنه نه کسی تکذیب میتونه بکنه که آیا دلیل اصلی واقعا همچین اتفاقی بوده یا نه. اما توی مراحل بازجویی و نسبت با توجه به صحبت‌های تارا که گفت یه سری مدارک داره، به این موضوع هم دانیال اشاره میکنه، میگه صادق مدارکی داشت که اگر فاش میشد یا دست پلیس میرسید، برای من و 17 نفر حالا از دوستای خودمون تو این داستانا مشکل ایجاد میشد و خطر ایجاد میشد، به خاطر همین کشتمش. ببین صحبت‌های زیادی توی بازجویی ها و روند حالا بازجویی توی اعترافات پیش اومد، مثل همین چند تا موردی که گفتیم، اما باز هم به صورت قطعی نمیشه گفت که اتفاق چی بوده. چرا میگم اینو نمیشه گفت؟ به خاطر اینکه توی ویدیویی که منتشر شده ما چند تا اتفاق عجیب رو داریم میبینیم و شاهدش هستیم. خب شب اینا میرن بیرون با هم یک نوشیدنی میخورن. قصه رو میخوام از ابتدا تعریف کنم تا برسیم به اون نقطه هایی که میگم یه چیزی انگار درست نیست. با هم میرن بیرون نوشیدنی میخورن. توی نوشیدنی صادق، خب اون 4 نفر با هم هماهنگ بودن، توی نوشیدنی صادق حالا یک دارویی میریزن که صادق رو مسموم بکنن و صادق بیهوش میشه. ابتدای فیلم زمانیه که اینا رسیدن توی داخل بیابونن، شب داخل خودرو هستن، صادق روی صندلی عقب بیهوشه و خونریزی داره میکنه. اینا دستکش دستشونه. حالا توی ما ابتدای ویدیو داریم میبینیم که ماسک دارن، یعنی میخواستن اثر انگشتی ازشون نمونه و تصویرشون دیده نشه. صادق رو از خود رو پایین میکشن، با ساتوری که در اختیار دارن ضربه هایی رو به صادق میزنن. حتی ما اونجا صدای یکی از بچه ها رو هم میشنویم که حالا احتمالاً فکر می‌کنم صدای دانیال باشه که میگه این هنوز زنده است، یه چند تا ضربه تو هم بیا بزن بهش. شروع میکنن با ساتور بهش آسیب زدن و خونریزی میکنه. اما در ادامه ما داریم میبینیم که دوربین رو برمیگردونن سمت خودشون و 2 تا از این بچه‌هایی که دستگیر شدن تصویرشون به صورت واضح داخل دوربین ثبت شده که یک جایی هم دانیال توی اعترافاتش به این اشاره میکنه که ما عضو دارک وب بودیم و این ویدیو رو میخواستیم اونجا بارگذاری بکنیم. حالا میگم صحبت ها خیلی متناقض بوده. خب اگر تصویرتون توی این ویدیو هست و نمیخواستید
تصویرتون باشه، چرا دستکش پوشیدید، دستتون کردین، چرا صورتاتون رو پوشوندین، اگر میخواستید چهرهتون دیده بشه. میگم یک تناقضات عجیب غریبیه. به هر حال صادق رو رها میکنن در حالی که خونریزی بسیار زیادی داشته، حتی یک جا اونجا به هوش میاد و از دانیال میخواد که کمکش بکنه و ازش میخواد که به بیمارستان اونو ببره، اما بدون توجه به این اتفاقات صادق رو داخل اون بیابون رها میکنن و میرن. صبح دوباره برمیگردن همونجا که صادق رو رها کردن و میبینن صادق هنوز داره نفس میکشه و زنده است. اینجا اقدام به آتش زدن صادق میکنن در حالی که زنده بوده و با یک سنگ بزرگ به سرش یک ضربه میزنن و صادق رو در حالی که زنده بوده بنزین روش میریزن و اون رو با آتیش میکشن. جالبه همونجا هم باز فیلم میگیرن، یعنی تصاویرش موجوده، زمانی که حرکت میکردن از داخل خودرو از جسد سوخته تصویر برداری میکنن و حتی اسمش هم میگن. دانیال داره با یک صدای عجیبی میگه و توی ویدیو هم یک جای اشاره کرد که به جهنم من خوش اومدید و نوبت همه شما میشه و سراغ همتون میام. بای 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 من صادق برمکی. ببینین که صبح برگشتن سراغ صادق، ما نمیتونیم بگیم به خاطر ترس و استرس بوده، چون توی ویدیو و از لحن صداشون مثلا نه ترسی میبینیم نه استرسی نه هیچی. من احساس میکنم، تحلیل من اینه که صبح برگشتن از جسد هم در روز تصویر برداری کنن، حالا عکس و فیلم بگیرن که وقتی میبینن زنده است اقدام به حالا کارهای دیگه انجام میدن که میگم هیچ ترس و استرسی نبوده. یعنی فردا هم با آرامش اومدن و با خیال راحت اومدن این تصاویر رو ثبت کردن. و ما تو این پرونده نمیتونیم اشاره کنیم که اینا تحت تاثیر مواد بودن دیگه، چون دیشب اومدن کارهای عجیبی انجام دادن. ما اگر بخوایم بگیم تحت تاثیر مواد بودن، اینا صبح هم برگشتن کارهای بدتری از دیشب کردن و به هر حال تا صبح با تاثیر مواد میرفته، مگر اینکه صبح دوباره تمدیدش کرده باشن که این بعیده که اول صبح بلند شدن استعمال کردن دوباره حرکت کردن رفتن. نه، این به نظرم اتفاق خیلی مستندی نمیتونه باشه. اینکه حالا دقیقاً چرا اینا به این مرحله رسیدن، 4 نفرم بودن، حالا 1 نفرشون بعد حالشون بد باشه، 2 نفرشون، ولی 4 تایی با هم دیگه تصمیم گرفتن که این کار رو انجام بدن و اینکه دلیل این قسیل قلبی چی بوده واقعا هنوز مشخص نیست. اما در نهایت هر 4 نفر متهم میشن و 3 نفر از اونها که 2 تاشون اسمشون دانیال بوده و یکیشون کمال به اعدام محکوم میشن و 1 نفر از این 4 نفر هم به خاطر معاونت در قتل به 10 سال حبس محکوم میشه. خب از اون 3 نفر یکیشون توی زندان طبق گزارش‌های پلیس خودکشی میکنه که حالا اونم یه مقداری بهش اشاره کردن رسانه‌ها که کمی مشکوک بوده، اما طبق گزارشات خودکشی ثبت شده و اون 2 نفر هم اعدام شدن. با بررسی و تحلیل پرونده صادق برمکی میتونیم به چند تا نکته اشاره بکنیم. اونم این که یه وقتایی خطرناکترین آدم ها اونا نیستن که ما اونا رو غریبه میدونیم یا نمیشناسیمشون، بلکه گاهی خطرناکترین آدم ها اونایین که بهشون اعتماد داریم. شاید تلخترین بخش این پرونده فجیع بودن این جنایت نباشه، بلکه واقعیت این باشه که قربانی از جایی که اعتماد کامل داشت حداقل انتظار همچین چیزی رو نداشت. آدم ها رو نمیشه از روی لبخندشون شناخت، بلکه گاهی باید دید زمانی که عصبانی‌ان یا منافعشون توی خطره یا قدرت آسیب زدن دارن چه تصمیمی میگیرن. به یاد صادق برمکی که فرصت زندگی کردن رو ازش گرفتن.
و اما پرونده دوم هم یک قصه باور نکردنی داره. از چه زمانی شروع میشه؟ از اردیبهشت ماه سال 1402، زمانی که یک خانواده به اداره پلیس میرن، گزارش رو ثبت میکنن مبنی بر مفقود شدن یکی از اعضای خانوادهشون. یک شخصی بوده به اسم صادق که یک فرد میان سالی بوده. میگن این یک روز از خونه خارج شد و دیگه به خونه برنگشت و ما نمیدونیم کجاست. اما آخرین بار کی دیده شده؟ کی دیدتش؟ با کی بوده؟ یک دوستی داشته صادق به اسم ایرج. با ایرج از خونه خارج میشن. صادق خب یه مقداری مشکل روحی روانی داشته. ایرج قرار بوده صادق رو ببره بیمارستان روانی، بستریش بکنه تا یک تایمی حالا اونجا باشه، درمان بشه، حالش بهتر بشه که بیاد خونه. اینا میرن و دیگه هیچ خبری از صادق نیست. خب اولین مظنونی که الان ما تو این پرونده داریم ایرج دیگه. پلیس سراغ ایرج میره، ایرج دستگیر میشه و توی مراحل بازجویی ایرج میگه من بیگناهم، من صادق رو ندیدم، ما رفتیم بیمارستان جا نداشت، بعد برگشتیم از هم دیگه جدا شدیم و مثلا خبر ندارم ازش. این روند ادامه داره. ایرج با توجه به اینکه مظنون اصلی بود و حرفی هم نزده بود، همچنان در بازداشت میمونه و خانواده ماه‌ها دنبال صادق میگردن. 7 ماه از زمان دستگیری ایرج میگذره. آذر ماه 1402 ایرج تصمیم میگیره با پلیس حرف بزنه و اعتراف بکنه. ایرج به پلیس قصه رو اینطوری میگه و داستان رو اینطوری تعریف میکنه. میگه اون روزی که با صادق رفتیم بیرون، رفتیم به سمت بیمارستان. خب بیمارستان همونطور که گفتم جا نداشت. تو مسیر برگشت توی یکی از این حالا زمین‌های بیابونی قرچک ما وایسادیم، من خواستم مواد مصرف بکنم. میگه شروع به مصرف که کردم صادق هی قور میزد. میگه بابا ایرج بریم، مثلا خسته شدم بریم خونه، زودتر بریم و اینا. میگه انقدر هی حرف میزد، قور میزد، من عصبی شدم. یک سنگی اونجا بود، به سر صادق زدم. میگه صادق افتاد زمین. من یه لحظه به خودم اومدم که چیکار کردم، چی شده. بعد متوجه شدم که صادق نفس نمیکشه. ترسیدم و فرار کردم. بعد از اعترافی که ایرج میکنه، خب پلیس دقیقاً اون نقطه‌ای که ایرج بهشون نشون داده بود، روی نقشه بهشون نشون داده بود، حضور پیدا میکنن. یک جستجوی گسترده‌ای توی اون منطقه انجام میشه تا اینکه سنگی که با اون صادق رو مورد اصابت قرار داده بود پیدا میکنن. خون صادق روش مشهود بود، پزشک قانونی هم تایید میکنه این موضوع رو، اما جسدی نیست. و جسد کجاست؟ با ایرج صحبت میکنه. ایرج میگه من هر چی که میدونستم و هر چی که اتفاق افتاده بود و گفتم، اما من نمیدونم چرا جسد نیست و نمیدونم اصلا کجاست. خب حدسایی میزدن دیگه. خب همون اول رفتن سراغ جسدهای مجهول الهویه‌ای که تو این چند ماهه پیدا کرده بودن، اما هیچ کدوم صادق نبود و حدسهایی که میشد زد توی این زمان این بود که احتمالاً به خاطر حالا گذر زمان، چند ماه هم گذشته بود، طعمه حیوانات حالا وحشی و حیوانای حالا اون بیابون شده و جسد کامل از بین رفته. با توجه به این که ایرج به هر حال اعتراف کرده بود و پرونده تکمیل شده بود و همه چیز دیگه مشخص بود، خانواده رفت سراغ مراسم ختم صادق رو برگزار کردن و حتی سالگرد صادق رو هم گرفتن. اما اینجا یک اتفاق خیلی عجیبی میفته. قبل از اینکه بخوایم بریم سراغ ادامه برنامه، ازتون میخوام حدستون رو توی کامنت ها همین جای برنامه بهم بگید. فکر میکنید برای صادق چه اتفاقی افتاده و قراره در ادامه برنامه و پرونده به چی برسیم و چی رو شما متوجه بشید. مراسم ختمش رو گرفتن، سالگرد رو هم گرفتن، اما چند مدت بعد از سالگرد، یا چند روزی تقریبا بعد از سالگرد، یک اتفاق عجیبی میفته برای این پرونده. یکی از دوستای صادق سمت جنوب شهر تهران میره به یک کمپ اعتیادی. معتاد بوده، میخواسته بره تو اون کمپ تا ترک بکنه. از در که وارد میشه یک شخصی رو میبینه که به شدت شبیه صادقه. در وهله اول خیلی جا میخوره، شوکه میشه، حتی از حالم میره.
طبق حالا گزارشاتی که ثبت شده از حال میره و دائم با خودش داشته فکر میکرده که خب من چند مدت پیش سالگرد صادق بودم، خب ختمشم بودم، خب این که اصلا صادق نیست، احتمالاً همزاد صادقه. کمی بهش نگاه میکنه، زوم میکنه روش، میره جلوتر باش حرف میزنه، هرچی میخواد خودش رو توجیه بکنه که این صادق نیست نمیشه و اونجا به خانواده صادق زنگ میزنه، میگه من صادق رو پیدا کردم، صادق زنده است و خانوادهش وارد اون کمپ میشن بعد از نزدیک شدن به صادق، چون صادق میگفت من هیچ کس رو نمیشناسم، دوستش رو نمیشناخت، خانوادهش رو نمیشناخت. بعد از نزدیک شدن با صادق و حرف زدن بیشتر با صادق متوجه میشن که این همون صادق گم شده است که براش مراسم گرفتن. اما اتفاق چی بوده؟ صادق اونجا چی کار میکرده؟ چرا هیچ کس رو نمیشناخته؟ صادق تعریف میکنه، میگه من توی یک بیابونی به هوش اومدم و دردی نداشتم، خونریزی نداشتم و نمیدونستم اصلا چجوری اونجا اومدم و هیچی یادم نمی اومد، نه اسممو یادم می اومد، نه فامیلیمو یادم می اومد، نمیدونستم کیم. میگه خودمو از اون حالا بیابونی که بودم کشوندم به سمت جاده اصلی، از رهگذرها خواهش و التماس کردم که حالا یکی کمکم بکنه. تا مدتها توی خیابون بوده صادق و از مردم و عابرین کمک میخواسته که شاید یه کسی دلش بسوزه، یه پتویی بهش بده، یه غذایی بهش بده. تو فکر کن خود صادق معتادم بوده و داشته اذیت میشده، حال خوبی نداشته، پیش پلیس هم به خاطر همین موضوع نرفته بوده و هیچ یادش نمیاد، اصلا نمیدونه کیه. خب شرط خیلی سختی رو داشت. یه مدت اینجوری تو خیابون سپری شد از زندگی من تا اینکه یک روزی یک عابری داشت رد میشد. من رفتم پیشش، کلی التماس کردم، کلی خواهش کردم، گفتم من معتادم، خمارم، کمکم کن، منو ببر اصلا کمپ میخوام ترک بکنم. میگه اون عابر که فرشته نجات من بود، این اصطلاحیه که خود صادق به کار میبره، میگه فرشته نجاتم بود، منو به یک کمپی برد و تمامی هزینه های منو پرداخت کرد و رفت و من دیگه اون آدمو ندیدم. صادق توی اون کمپ میمونه، قصهشو برای حالا مسئول اونجا و حالا کسایی که اونجا بودن تعریف میکنه، میگه من اصلا هیچ یادم نمیاد ولی میدونم معتادم. صادق اونجا ترک میکنه. بعد از مدتی که ترک کرد، خب آدم مهربون و آدم خوبی هم بوده، صاحب اونجا ازش میخواد که بمونه. میگه خب تو کسی هم نمیشناسی، کسی هم نداری، تو بمون اینجا کار کن، حالا نظافت باشه، دادن داروها باشه و اینها، با ما هم زندگی بکن، همجا هم زندگی بکن. این میشه که صادق اونجا میمونه، زندگی میکنه. بیشتر شبیه یک فیلم هندی بود قصه، اما یک پرونده واقعی بود که اتفاق افتاد و بعد از اینکه خانواده‌اش رو پیدا میکنه کم کم یه چیزایی هم یادش میاد و بعد از حدود یک سال خورده‌ای هویت اصلیش بهش برمیگرده. خب صادق به دادسرای جنایی میره. ایرج درسته که از اتهام قتل تبرئه شده بود، اما به خاطر ضرب و جرح هنوز توی زندان بود و شاکی خصوصی داشت. صادق میره دادسرا و زمانی که ایرج رو میبینه، ایرج رو میبخشه، بهش رضایت میده. طبق حال شواهدی که موجوده میگن ایرج از شدت خوشحالی زمانی که صادق رو میبینه کلی گریه میکنه و اینجا ایرج هم بعد از حدود 20 ماه از زندان آزاد میشه. یه وقتا یک اتفاقاتی برای ما میفته توی زندگی، در نگاه اول شاید اتفاق تلخی باشه، در نگاه اول شاید اتفاق عجیبی باشه، ولی در انتها میخواد درس‌هایی رو به ما بده که شاید توی یک زندگی عادی و بدون تنش این درس‌ها رو نگیریم و بهش نرسیم. مرسی، دمتون گرم که تا اینجای برنامه همراه من بودید، برنامه رو تا انتها دیدید، دمتون گرم. اگر به نظرتون برنامه خوب بود، اگر به نظرتون نکته هایی داره که میتونه به درد آدم های دیگه بخوره، این ویدیو رو به اشتراک بذارید با بقیه تا بقیه هم ببینن و این آگاهی رو و این هوشیاری رو بتونیم توی جامعه گسترش بدیم. سالم و به دور از خطر باشین. خداحافظ.